عروسی رفیقته، میخوای براش چای دورنگ ببری؟ بلد نیستی؟ بیا یادت بدم. برای درست کردن چای دورنگ یه نصف لیوان آب جوش احتیاج داریم. آب جوشمون از نصف لیوان یکم بیشتر باشه. 2 قاشق شکر میخوایم. 2 قاشق شکر رو خوب توی آب حلش میکنیم. اینقدر هم میزنیم تا شکر کامل به آب حل بشه. وقتی شکر حل شد، وقتی که میخوایم چایی رو به آب اضافه کنیم باید آب ساکن باشه، نه در گردش باشه. چند لحظه میذاریم تا آب ساکن بشه. بعد با پیچر یا لبه قوری هم میتونید استفاده کنید و 1 قاشق احتیاج داریم، حالا هر قاشقی که باشه. لبه قاشق رو به لبه آب نزدیک میکنیم و به آرومی چایی رو بهش اضافه میکنیم. هرچی چایمون پررنگتر باشه چای دورنگمون قشنگتر میشه. به همین راحتی شما یه چای دورنگ خیلی خوشگل دارید.